شاهمیر کجاست؟ مادر جون. چی شده آسرا؟ همه چی خوبه؟ شاهمیر کجاست؟ مگه اومده بود؟ اومده بود. شب پیشم بود کنار من تو اتاقم. آها، شاید خواب بودم. آره خواب بودم. پس شاهمیر کجا رفته؟ همون دیشب رفت. من بیدار بودم و بهم گفت که در رو ببندم. تو ماشین نشست و رفت. از همین میترسیدم. اون دروغگو، خائن و فریبکاره. دخترم بدت نیادا، ولی خودت اونو به دروغگو، خائن و فریبکار تبدیل کردی. مادر جون من؟ آره دخترم. مگه مونا دوست من بود؟ چپ و راست خونه اون دختره میرفتی و میومدی. اونجا دیگه شده بود عین خونه دومت. اونم پاشو 2 قدم جلوتر گذاشت و با شوهرت آشیونش رو ساخت. حالا هم دخترم این مصیبتی که سرت اومده خودت صبورانه تحمل کن و اینو فراموش نکن که ذات مردا همین جوریه. لجبازی رو اصلاً تحمل نمی‌کنن. اونم اون مردی که کنارش یه تازه عروسی باشه که داره مادر میشه، تازه پولدارم هست. منم دارم مادر میشم. آخه دخترم، زن مورد علاقش که نیستی. خب همه مردا هم اون بچه ای رو دوست دارن که زن مورد علاقشون به دنیا میاره. دخترم، دیگه تو زندگی شاهمیر بودن زیاد مهم نیست. حتی ممکنه که دیگه بیشتر از اینم تو رو نخواد. ما هم دیگه نمیتونیم این عزاداری تو تحمل کنیم. دیگه دست از گریه‌زاری بردار، عروسی نزدیکه. دخترم اون که ازدواج کرد و رفت. خودت تنهایی باید تحمل کنی. ما که تحملش رو نداریم ها. عروسی دخترم نزدیکه، ولی به خاطر گریه‌زاری تو اینجا شده مثل ماتم کده. دخترم یه خورده صبور باش، صبور. به خاطر این ناراحتی‌ها تو خونه هم بند نمیشه. بذار بیاد حداقل بتونیم در مورد عروسی باش حرف بزنیم و یه راهی پیدا کنیم. آخه دخترم اگه اینجوری ادامه بدی ما که هیچ. خودت هم باید واسه دیدن شوهرت لحظه شماری کنی. دخترم برو دوش بگیر، خودتو خوشگل کن، به کارای خونه برس. ناسلامتی عروس این خونه ای. مگه رفتم اونو آوردم تو این خونه که خودتو حبس کردی؟ برو یکم به خونه زندگیت برس عزیزم. الانم برو هم صبحانه‌تو بخور، هم برای من صبحانه بیار. برو عزیزم. کار خوبی کردی. دیگه نایی برام نموند از این همه کار. چقدر کار تو این خونه زیاده. آره دیگه، تا که گریه‌زاریشو تحمل کنیم. تمومی نداره دیگه، کاریه که شده. این گریه کردن فقط ما رو خجالت میده. برای این مشکلم باید یه راهی پیدا کنیم. چی کار کنیم دخترم؟ خدا خودش رحم کنه. خب مامان، من دارم میرم. وایسا پسرم. حنا برو برای داداش صبحانه بیار. نه واسه شما که کار کردن اونقدر سخته که انسانیت رو فراموش کردین. حالا اون بیچاره رو میبینین اون وقت با ترسوندن و تهدیدش کارتون رو انجام میدین. ما دیگه بیشتر از این نمیتونیم. زن تو که رفته خونه ی مادرش، اون یکی هم که عزاداریش تمومی نداره. آخه مگه ما اینجا نوکر شماهاییم؟ یه جوری حرف میزنین که انگار رفته اونجا خوشگذرونی. من اونو با تأخیر از اینجا بیرون کردم به خاطر شما. معذرت میخوام آقا، اشتباه از ماست. شما چرا نمیخواین بفهمین؟ آره نمیفهمیم، از اینجا برو. این وظیفه پدر مادره که حساب بگیرن، نه بچه ها. خیلی جالبه، کوچیک و بزرگ اومدن حساب میخوان. فعلا که شوهر من مرده و من و دخترم تو این خونه هر روز داریم محاکمه میشیم. هر روز واسمون یه مشکل جدید پیدا میشه.